سلام بچه ها، من محمد ایفکی هستم. به یکی دیگه از داستان‌های ترسناک ماینکرافت خیلی خوش اومدید. توی ویدیوی امروز میخوام یک کریپی پاستا براتون تعریف کنم درباره یه نفر که به ندر میره و اونجا یه خونه میسازه و بعدش اتفاقات عجیبی براش میفته. آیا شما هم تا به حال توی ندر خونه ساختید؟ مثلا من اینجا یه خونه کوچیک دارم. هر کسی میتونه توی هر کدوم از بایم‌های ماینکرافت یه خونه بسازه. اما چه اتفاقی میفته اگه یه نفر بره توی ندر و اونجا یه خونه بسازه؟ خب داستان امروز ما هم درباره همچین چیزی هستش. خب پس بدون هیچ معطلی بریم سراغ ادامه ویدیو تا ببینیم این ماجرا چی هستش. همه چی از اون روزی شروع شد که این پلیر در حال قدم زدن توی یکی از جنگل‌های تایگا بود که ناگهان یه دروازه نیمه کاره ندر میبینه. احتمالاً اون میخواد این obsidian ها رو قطع کنه، اما برای قطع کردن اینا اون به دایموند احتیاج داره. اما این پلیر فقط یه کلنگ آهنی داره، پس فعلا نمیتونه اونا رو برداره تا موقعی که یه کلنگ دایموندی داشته باشه. حداقل وسایل داخل این چست رو برمیداره. اینطور که معلومه اون اینجا یه خونه هم داره. واو، نقاشی ویده رو زده به دیوارش و پایین خونهش یه عالم لاوا وجود داره. چه خونه عجیب غریبی. اون حتی یه تخت سیاه هم داره. اینطور که معلومه این پلیر کلاً به چیزای وحشتناک علاقه داره. اون یه غار زیرزمینی پیدا میکنه و احتمالاً میخواد بره اونجا و دنبال الماس بگرده. وارد غار میشه و داره دنبال الماس میگرده. شروع میکنه به ماین کردن. یه مدت از ماین کردنش میگذره و بالاخره الماس پیدا میکنه. سه تا الماس پیدا میکنه و برای ساخت یک کلنگ الماسی 3 تا الماس کافیه. اون برمیگرده به خونش، اما خونش نابود شده. احتمالاً اون لاوایی که زیر خونش بوده باعث آتش گرفتن خونش شده. شاید هم قضیه چیز دیگه ای هستش. اون 2 تا سطل میسازه و از این لاوای زیر خونش یکیشونو پر میکنه و اون یکی هم میخواد پر آب کنه. فکر کنم هممون بدونیم برای چی این سطلا رو میخواد. اون برمیگرده به خونش. بالاخره کلنگ دایموندیش رو میسازه و حالا میخواد بره سراغ پورتال ندر. بالاخره اون میتونه با کلنگ دایموندیش این obsidian ها رو قطع کنه. و بله،
ادونسمنتش رو هم میگیره. بعد از مدتی تمام obsidian ها رو بر میداره و اونا رو به صورت یه پورتال در میاره. حالا تنها کاری که باید بکنه اینه که یه فندک بزنه و پورتال فعال بشه. فندک رو میزنه اما پورتال فعال نمیشه. شاید دلیلش این باشه که اون از obsidian های گریان استفاده کرده. باید تمام بلاک ها obsidian معمولی باشن. واسه همین میره سراغ نقشه دومش، یعنی سطل لاوا رو میذاره و آب میریزه روش. اینطوری میتونه obsidian درست کنه. البته این پلیر انگار درست این کار رو انجام نداد. اما این آب داره به کجا میره؟ واو! اینطور که معلومه اون استخر لاوایی که زیر خونش بود حالا تبدیل به یه عالمه obsidian شده. obsidian هایی که گرفته رو میذاره اینجا و بالاخره پورتالش فعال میشه. حالا دیگه اون میتونه به ندر بره. اون وارد ندر میشه. ندر مثل یه جهنم میمونه. همه جا آتیشه و همه جا پر از ماب‌های خطرناکه. اون تصمیم میگیره تا یه خونه توی ندر بسازه. واسه همین یه عالمه از این بلاک‌های ندر که بهشون میگن ندرک رو بر میداره تا باهاشون یه خونه بسازه. و بالاخره خونش رو میسازه. چند تا مشعل میذاره داخلش و تابلوی ویدرش رو هم میزنه به دیوار. اون حالا دیگه توی ندر یه خونه داره. اما اینجا خیلی جای خطرناکیه. اون حتی تختش هم اینجا گذاشته اما نمیتونه روش بخوابه. فقط برای قشنگی. اون برای مدت طولانی توی ندر میمونه و دیگه هیچ وقت به اوورورلد بر نمیگرده. از اونجایی که برای مدت طولانیه که اون توی ندره، اون کارهای مختلفی انجام میده. مثلا الان میخواد سوار یه استرایدر بشه. بله این پلیر داره توی ندر حسابی خوش میگذرونه. بعد از مدتی برمیگرده به خونش. ناگهان یه چیز سیاه رنگ از جلوش رد میشه، اما اون زیاد متوجه نمیشه. شاید اون یه اندرمن بود. بعدش این پلیر متوجه میشه که زیر خونش داره دود میکنه. بلاک زیر خونش آتیش گرفته بود. اما چجوری این اتفاق افتاد؟ اون یه بلاک بر میداره و اونجا رو میپوشونه.
اون تصمیم میگیره تا بی خیال این اتفاقات بشه. حتما با خودش فکر میکنه شاید فقط اون موجود سیاه که دیده یه اندرمن بوده. اون دست به کار میشه و برای خودش یه معدن میسازه، یه معدن دستساز. احتمالاً اون میخواد با این معدن ندرایت پیدا کنه. اما یه بار دیگه یه موجود سیاه میبینه، یه موجود شبیه نال. این دفعه دیگه این پلیر میترسه و بر میگرده به خونش. حالا اون دیگه از ندر میترسه، مخصوصا از اون غاری که اونجاست. اون چه موجودی بود که داخل این غار بود؟ همین جوری که این پلیر به غار زل زده بود، ناگهان کشته میشه. انگار یه چیزی از پشت سر اون رو میکشه. و بعد از این اتفاق این پلیر دیگه هیچ وقت به ندر نرفت. خب بچه ها، این بود از کریپی پاستای شخصی که به ندر رفته بود و اونجا یه خونه ساخته بود و بعدش با اتفاقات عجیبی مواجه شد. نظر شما چی بچه ها؟ آیا شما هم تا به حال توی ندر خونه ساختید؟ حتما نظر خودتون رو توی کامنت ها برام بنویسید. و اگه از این ویدیو خوشتون اومده این ویدیو رو لایک کنید و کانال من رو هم سابسکرایب کنید تا به محض اینکه ویدیو جدید گذاشتم بیاین و تماشا کنید. پس مثل همیشه تا ویدیو بعدی شما رو خواهم دید و خدا نگهدار.